درود عزیزان، من دیبا نوروز نژاد هستم. به کانال سکرت آف موویز خوش اومدین. این ویدیو متعلق به سریال داستان یک شب قسمت 29 ترکیه هستش. لطفاً برای مطلع شدن از ویدیوهای جدید کانال رو سابسکرایب و زنگوله رو هم روشن کنین. ماهر دست جانفزا رو میگیره و میگه باید با من بیای. اوزان میگه ماهر داری از حدت فراتر میری. جانفزا میگه باشه، آروم باش، میریم. ماهر میگه مگه بهت نگفتم نباید بیای اینجا؟ جانفزا میگه نمیتونی به من بگی که چی کار کنم و چی کار نکنم. کورشاد میخواد دخالت کنه که ماهر نمیذاره و به اوزانم میگه تو ساکت شو. به جانفزا میگه یا از اینجا میریم یا دیگه منو نمیبینی. جانفزا جلوتر راه میفته و ماهر به کورشاد و اوزان میگه حساب شمارم بعدم میرسم. آفت به هوش میاد و فرمان میگه مگه من پسرت نیستم؟ این یعنی چی؟ آفت میگه پسرم حرفای ثریا رو باور میکنی؟ ثریا بگو دیگه، بگو از خودم درآوردم. میخوای مسبب مرگ من بشی؟ ثریا میگه خب خود فرمان همیشه میگفت که انگار من فرزند خوندم. منم به خاطر اون گفتم. من از کجا میدونستم؟ آفت از جاش بلند میشه و میگه دخترم تو هم وسایل تو بردار و با هم میریم. مادر بزرگ میگه به چه عنوانی افسانه رو میخواین ببرین؟ آفت میگه به عنوان عروسم میبرمش. کورشاد به اوزان میگه مگه نگفتم پسرم یکم فاصله بگیریم. اوزان میگه خب خودش خواست بیاد، من که مجبورش نکردم. ساره میگه جانفزا توی پشت صحنه خودش گفت که براش لباس بردی و اصرار کردی. کورشاد میگه پسرم از لج این کارو میکنی؟ هاندان میگه بحث نکنیم. داماد روانیت مراسم رونمایی پسرمو خراب کرد. کورشاد عصبانی میشه و میره دنبال گلزار بگرده. گلزار رو نیمه بیهوش توی سونا پیدا میکنن. جانفزا میخواد چمدونشو ببنده و وسایلشو جمع کنه و بره که ماهر بهش میگه بهم گوش بده، من بی خودی این کارو نمیکنم. اون دختری که عکسشو توی خونه داداش دیدیم دختر راشده، تو تیمارستان بستریه، با چشمای خودم دیدم. به نظرت زمانبندیش یه طوری نیست؟ راشد مرد، برادرت پیدا شد. برای آسیب رسوندن به ما اومدن، نمیبینی؟ من خیلی دوستت دارم و برای محافظت از تو این کارا رو میکنم. جانفزا داد میزنه و میگه دیگه زله شدم. چرا همش آدمایی که با من نسبت دارن سعی میکنن بهمون آسیب بزنن؟ ماهر بغلش میکنه و آرومش میکنه و میگه گریه نکن. اجازه نمیدم اتفاقی بیفته. قصه نخور. اوزان از ماهر عصبانیه و ساره میگه تو سعی داری چیکار کنی؟ اوزان میگه میخوام چیکار کنم؟ میخوام جانفزا مستقل باشه. میخوام ستایی بیایم با هم کار کنیم. چشمش به دست شوهرش نباشه. ساره میگه به نظرت من و جانفزا نمیتونیم صاحب شغل بشیم؟ تو تا 10 روز پیش کجا بودی؟ توی زندگیمون نبودی که. اوزان میگه ساره شغلی که تو گرفتی رو هم دیدیم. کلفتی خونه کورشاد. هاندان میخواد دخالت کنه که اوزان میگه باید بهش یادآوری کنم. ساره میگه مامان راست میگه، من فراموش میکنم. ولی تو خونه کورشاد اصلا به من نمیگفتن کلفت. یادم رفته بود. وقتی آفت و ثریا برمیگردن، آصف خان میگه شماها کجا رفته بودین؟ مردم برای سرسلامتی میان وقت شماها نیستین. آفت و ثریا یه جوری سر آصف رو گرم میکنن و فرمان و افسانه هم میرن بالا. کورشاد گلزار آورده خونه و پشت سرش کمپرس یخ میذارن و کورشاد میخواد بره از هاندان حسابرسی کنه که گلزار نمیذاره. جانفزا مریض شده و ماهر داره ازش مراقبت میکنه و جانفزا میگه میدونی چرا من میخواستم که یه خواهر و برادر خوب داشته باشم؟ چون بابام آدم بدیه و قاتله. ماهر میگه تو انقدر خوبی که فکر میکنی همه مثل تو هن. اصلا تقصیر منه که اینا رو به روت آوردم. جانفزا میگه مامانت صبح رفته بود خونه بابام و گفته بود که اگر از جانفزا و ماهر فاصله نگیرین ماهر جانفزا رو طلاق میده. وقتی با هم قضیه رو بررسی میکنن متوجه میشن که اوزان این حرفا رو از خودش زده بود و جانفزا خیلی ناراحت میشه. ماهر میگه ببین من سر عقدم گفتم که هیچ کس نمیتونه ازدواج ما رو به هم بزنه. ثریا میخواد بخوابه که آفت میاد داخل اتاقش رو بهش میگه خیلی ممنونم که نجاتم دادی. ثریا اگر آصف خان این رازو بفهمه دنیا رو روی سرم خراب میکنه. خواهش میکنم که این رازو مخفی کن. ثریا قول میده و میگه من پشتتم و همچین چیزی نمیشه. ماهر با دکتر صحبت میکنه و اونم میگه اگر تبش زیاده زیر دوش آب ولرم ببرش. ماهر جانفزا رو بغل میکنه و میبره تو حموم و آب ولرم میگیره روش تا تبش بیاد پایین.
کورشاد به هاندان پیام میده که نباید به زنم دست درازی میکردی. حساب اینو ازت پس میگیرم. اوزان متوجه این پیام میشه و با مادرش دعوا میکنه که تو چرا این کارو کردی؟ ما تو وضعیتی نیستیم که قربانی بازی‌های عاشقانه مسخره تو بشیم. ساره از اون بالا دعواشون رو میبینه و میگه جریان چیه؟ من کجا اومدم؟ ماهر لباس راحتی تن جانفزا میکنه و موهاشو شونه میکنه و با هم میخوابن. جانفزا تعریف میکنه که وقتی بچه بودم رفتم سر قبر مادرم و یه شب تا صبح اونجا بودم و وقتی بابا مینا منو پیدا کردن خیلی سر من داد و فریاد کردن و من اون شب تب کردم. هر وقت خیلی ناراحت بشم اینطوری تب میکنم. صبح ثریا داره میره پیش جانفزا و ماهر که فرمان میبینتش و دوباره ازش میپرسه که اون چیزایی که دیشب گفتی چی بود. ثریا میگه چند بار بگم من فکر کردم که تو اون حرفو میزنی راسته. قرار میشه بعد از اینکه از خونه جانفزا اومد بیرون بره پیش فرمان اینا برای سونوگرافی بچه. ماهر و جانفزا میخوان توی تراس صبحونه بخورن و دارن با هم صحبت میکنن که ثریا زنگ میزنه و میاد. اهالی آشپزخونه آصف خان یواشکی دارن برای افسانه صبحونه درست میکنن و فرمان میاد میگه چرا پروتئین نداره؟ یه نیمرویی چیزی درست میکردی. سر میز صبحونه آصف خان فاطمه برای آصف خان لقمه میگیره و آفت میگه اون قند داره نمیتونه اونو بخوره. ماهر بعد از صبحونه با مادرش صحبت میکنه که نباید میرفتی خونه کورشاد. دیگه هیچ وقت این کارو نکن. ثریا میگه دیگه هم نمیتونم اون کار انجام بدم. خیلی کار سختی بود. یه لحظه وقتی کورشاد رو نگاه کردم به عنوان پدر جانفزا دیدم از حرفام خیلی ناراحت شده. ماهر میگه منم همین فکر رو کردم که اونم تقصیری نداره. دختر و پسرش سر و کله‌شون پیدا شد و میخواست چیکار کنه. ثریا میگه کورشاد برای ما هر کیم که باشه دیگه از این به بعد قبل از هر چیزی بابای جانفزاست. تو هم سر این قضیه دختره رو تحت فشار نذار. ماهر میگه راست میگی. اینجا اشتباه کردم ولی خودم حلش میکنم. کورشاد و مادر بزرگ منتظر قهوه هستن که ساره قهوه‌هاشونو میاره و به مادر بزرگ میگه منو ببخشی. صالح میخواد بیاد خواستگاری به خاطر همین اومدم به شما بگم که توی خواستگاری من شرکت کنی. کورشاد میگه نمیشه باید همینجا بیاد ازت خواستگاری کنه. مادر بزرگ و گلزارم میگن ما غذاهای متنوعی درست میکنیم. ثریا راز ناتنی بودن فرمان رو به جانفزا و ماهر میگه و وقتی که میبینه اونا میدونن میگه اینی که میگم و نمیدونی. فاطمه مادرشه. افسانه رو به عنوان عروس آوردن توی خونه و الانم میخوام برم برای سونوگرافی تعیین جنسیت بچه‌شون. ثریا میره با فرمان و افسانه سونوگرافی و اونجا دکتر فقط به ثریا میگه که جنسیت بچه چیه. ساره میاد دیدن جانفزا و ازش عذرخواهی میکنه و ابراز پشیمونی میکنه. میگه امروز به سختی اومدم بیرون. مامانم و اوزان آدمای عجیبی هن. فهمیدم که مامانم تو مراسم گلزار رو توی سونا حبس کرده بوده. تو رو خدا به خاطر اوزان با ماهر میونت خراب نشه. جانفزا میگه درسته که این آدم یکیشون برادرمه یکیشونم مادرته ولی ما جفتشون رو که نمیشناسیم. تازه آشنا شدیم. بهتره هر چیز عجیبی که ازشون دیدیم به هم بگیم. کورشاد با هاندان قرار گذاشته و بهش میگه برای آخرین بار بهت هشدار میدم. دیگه دوروبر زنم نمیپلکی. اگر بهش نزدیک بشی از اینکه اومدی پشیمون میشی. یه کاری میکنم که بری دنبال یه سوراخ موش بگردی. ساره هم میان از من خواستگاری میکنن میان خونه من. بعد از رفتن کورشاد هاندان میگه دیوونتم مردک. ماهر کلی پول و طلا به صالح داده برای خواستگاری ساره. فرمانم بهشون ملحق میشه و میگه مادرت گیر داد که جشن تعیین جنسیت بگیریم. حالا یه کیکی میبریم و داخلش بادکنکای رنگارنگ و بی سر و صدا یه جشنی میگیریم. به صالح هم میگه اگر بچم دختر باشه عروسی تو با منه. شب ماهر جانفزا رو میبره همون رستورانی که یه شب جانفزا مست کرده بود. افسانه میگه امروز با مامان بزرگ صحبت کردم. گفته که تو اون خونه مثل دزدا زندگی میکنی. اگر یه روز دیگه عقدت نکنن به هیچ کس اهمیت نمیدم و میام همه چیزو به آصف خان میگم و تو رو از اون خونه میبرم. فرمان میگه این زن قاتل روزای خوب منه. این کارش یعنی تهدید. یه دفعه ثریا با بادکنک وارد میشه و میگه نتونستم تنها بیام. فاطمه هم از پشتش میاد. ماهر جریان اون صندوقی که متعلق به باباش بوده رو برای جانفزا تعریف میکنه.
هاندان به ساره میگه سریع رفتی چغلی منو به بابات کردی؟ اوزان نگاه کن ببین چی کارا کرده، واقعا نمک نشناسی. این همه کارا برات کردم. گفتم بچم بره توی مکانا بگرده و غذا بخوره. ساره میگه مامان جون من هیچ کدوم از اینا رو نخواستم. 3 روزه داری برام مادری میکنی و منت میذاری؟ یه نفر به اوزان زنگ میزنه و میگه گفته بودیم که دختره رو از این بازی خارج کنی. ماهر پیداش کرده و رفته دیدنش. لطفاً ویدیو رو لایک و تبلیغات رو کامل نگاه کنید. جان پزا دوباره مست کرده و راجع به دلشکستگیاش صحبت میکنه و ماهرم ازش دلجویی میکنه. قربون صدقه ماهر میره و دستشو میبوسه و داد میزنه که دوستان میشه به حرفم گوش بدین؟ من شهرزادم و اینم عرفاییه. ما تو غار عاشق همدیگه شدیم و همدیگه رو دیدیم. تو دنیزلی یه غاره، حتما برین اونجا. این شوهرمه. کمیسر ارشدم هست. ماهر به گارسون میگه صورت حسابو بیار. ثریا میخواد بادکنک رو بترکونه و تعیین جنسیت کنن که آفت میاد به جمعشون ملحق میشه و فرمان میگه میخوام اسم دخترم رو بذارم آفت گل. مگه چند تا مادر دارم؟ آفت رو بغل میکنه و فاطمه هم یکم تو خودش میره. ثریا بادکنک رو میترکونه و جنسیت بچه دختره. آصف خان میاد شروع میکنه به در زدن و صدا کردن. افسانه رو قایم میکنن و آصف خان میاد داخل و میگه اینجا چه خبره؟ از پایین صدای ترکیدن اومد. فاطمه میگه تولد من بود. خواستم فرمان رو خوشحال کنم. آصف خان میگه فاطمه خانم زحمت کشیدین. ولی این حتی ذره‌ای هم از نشاطش کم نشده. فاطمه میخواد کیک بذاره دهن آصف خان که باز آفت جلوشو میگیره و بعد از رفتن آصف خان آفت و فاطمه با همدیگه دعواشون میشه. جان فضا مست کرده و وسط راه ماهر رو میبوسه و با هم میرقصن که یه دفعه دستش میخوره به سینه یه خانومی و قهوه میریزه روی اون خانوم. یکم با هم بحثشون میشه و ماهر وساطت میکنه و به راهشون ادامه میدن. میان زیر بارون و همدیگه رو میبوسن و جان فضا میگه بریم خونمون. میرن خونهشون و وارد معاشقه میشن. صبح جان فضا با سردرد بیدار میشه و میگه هیچ یادم نمیاد. ماهر کفری میشه و میگه من برم برات قهوه درست کنم. تو هم تو این وقتی که داری فکر کن ببین لباسا چجوری ریخته اینجا. فرمان به ثریا میگه امشب ما یه عملیات داریم. وقتی میریم خواستگاری برای ساره و ساله اونجا من و افسانه هم عقد دینی میکنیم. اون مادر بزرگ دانا دیگه نمیتونه هجوم بیاره و به خونمون. فقط یه امام جماعت میخوایم که اونو نداریم. ثریا میگه اونو بسپر به من. من یه امام جماعت آشنا سراغ دارم. ماهر و جانفضا بحثشون میکشه به خواستگاری صالح و ساره و ماهر میگه منم مجبورم بیام چون که دوست صالح هستم. حتی میخوام زودتر بریم با بابات راجع به اوزان صحبت کنم. جانفضا میگه نه بهتره که با بابام حرف نزنی. چون که الان ما چیزای زیادی ازش نمیدونیم. فقط میدونیم که با راشد رابطه داشته. اگر با پدرم صحبت کنی اون نقشش رو عوض میکنه. حتی من پیشنهاد میکنم که منم توی عملیات باشم. چون اوزان به من اعتماد داره و از تو هم خوشش نمیاد. ماهر اول قبول نمیکنه که به صورت تومه جانفضا رو قرار بدن و جانفضا میگه من تومه نیستم. فقط با پلیس همکاری میکنم. حتی تو رو به عنوان رئیسم قبول میکنم. هر چی بگی همون کار رو انجام میدم. ماهر به شرطی قبول میکنه که جانفضا از حرفاش سرپیچی نکنه و هر جا بهش گفت وایسا بایسته. جانفضا میگه حالا هم صبحونم رو بخوریم و منو ببر پیش دختر راشد چون که جواب سوالمون پیش اونه. آصف خان شماره حاج آقا رو به خورشید میده و میگه برای 7 سوده حتما خبرش کن و کارا رو هم انجام بده. وکیل آصف خان بهش زنگ میزنه و میگه کارا رو در مورد گلزار خانم انجام دادم. آفت میپرسه که وکیل چه کاری رو شروع کرده. آصف خان میگه میخوام سهام گلزار رو بخرم. نمیخوام بین ما و اون زن هیچ چیزی بمونه. ثریا میاد به فرمان میگه حاج آقا رو پیدا نکردم ولی دوستش امشب میاد. البته امشبم 7 سوده است. قراره که اینجا دعا بخونیم. اونو چیکار کنیم؟ فرمان میگه میریم و زود کارا رو انجام میدیم و فلنگو میبندیم و میایم. ماهر و جانفضا اومدن بیمارستان روانی که با گوگچه صحبت کنن. یکی از بیمارا گیر میده به جانفضا و میگه من همه چیزو میدونم. بیا میخوام بهت بگم. ماهر میاد و جانفضا رو از دستش میکشه بیرون و پرستارا هم میبرنش. ماهر میگه گوگچه اینجا نیست. بردنش. اوزان گوگچه رو آورده خونه و وقتی که ساره داره میره پایین هاندان میگه زود باش. ببرش تا ساره ندیدتش.
ساره یکم میاد جلو، یه عروسک روی زمین میبینه. یاد حرف جانفضا میفته که گفته بود اگر چیز عجیبی دیدی به هم بگیم. از عروسک عکس میگیره. اوزان سعی میکنه گوگچه رو آروم کنه و بهش میگه سعی دارم زنده نگهت دارم. باید یه مدت اینجا باشی و آروم باشی. پیام ماهر براش میاد که دعوتش کرده به قهوه توی خونه‌شون. ساره علیرغم میل مادرش تاکسی میگیره که بره خونه کورشاد و به هاندان میگه امشب حتما بیا اونجا. گلزار میاد خونه و میگه این علنگو رو برای ساره خریدم که امشب بهش کادو بدم و برای جانفضا هم این دستبند رو خریدم چون که اون از این مراسما نداشت و خشک و خالی بود. ماهر اوزان رو صدا کرده که ازش دلجویی کنه و بهش میگه نمیخواستم واقعا این اتفاقات بیفته. اوزان میگه میتونم بپرسم چرا انقدر تغییر ناگهانی دادی؟ ماهر میگه به خاطر جانفضا. نمیخوام اون ناراحت باشه. نمیخوام در موردت قضاوت کرده باشم. اون دوستت داره. میخواد که یه برادر داشته باشه. با تو وقت بگذرونه. به خاطر همین نمیخوام ناراحت بشه. اوزان بعد از اینکه از خونه ماهر و جانفضا میاد بیرون، پازلا رو کنار هم میچینه و میگه اینا فهمیدن که با گوگچه ارتباط دارم. جانفضا میگه فکر کنم صمیمیتمون رو باور کرد. ماهر میگه نه. اون میدونه که از گوگچه خبر داریم. ولی نمیدونه که من میدونم که اون دختر راشده. باید دختره رو پیدا کنیم و متقاعدش کنیم که حرف بزنه. ساره پیام میفرسته برای جانفضا و عکس عروسک رو براش میفرسته و وقتی ماهر میبینه میگه این عروسک گوگچه هستش. اون روزم توی تیمارستان نذاش بهش دست بزنم. دختر خونه اوزانه. جانفضا میگه پس بریم خونه اوزان. بعدم زنگ میزنه به ساره و آمار مادر ساره و اوزان رو میگیره و اونم میگه بهشون زنگ زدم و راه افتادن و دارن میان. ماهر به جانفضا میگه ما داریم میریم به صورت غیر قانونی اونجا. کسی که گزارش نکرده. جانفضا میگه ما به قانون کاری نداریم. اونجا خونه برادر منه. من دارم میرم خونه برادرم. ثریا منتظر امام جماعت و امام جماعتی که برای 7 سوده میاد رو با خودش برمیداره میبره. ساله با تیم ثریا اینا میاد و کورشاد میگه پس ماهر و جانفضا کجان؟ ساره میگه نگران نباشین. من صحبت کردم. توی کلانتری یه کاری دارن و میان. حاج آقا میگه ثریا خانم شروع کنیم؟ ثریا میگه تازه رسیدیم. یکم بعد. بذار عروس و پسرم هم بیان. امام جماعتی که برای عقد بوده میاد خونه آصف خان و آفت و آصف متوجه نبودن ثریا و فرمان میشن. جانفضا و ماهر وارد خونه اوزان میشن و جانفضا با یه چیزی میزنه پشت سر پیشخدمت خونه. اجلال بیهوش میشه و میذارنش یه کنار. مادر بزرگ از گلزار میپرسه این مرده کیه با خودشون آوردن؟ گلزار میگه والا منم تازه دیدمش. هاندان حسادتش گل میکنه و به اوزان میگه اینا خودشونو کشتن که حرص منو در بیارن. دارن منو تحریک میکنن. اوزان میگه تو رو خدا مامان آروم باش. آبرومونو میبری. ساکت شو. برای اوزان پیام میاد که سیستم دوربین امنیتی غیر فعال شده. جانفضا از توی کشو عکسایی که اوزان روشون خط کشیده بوده رو پیدا میکنه و میذاره توی کیفش. اوزان هرچی به پیشخدمت زنگ میزنه میبینه که جواب نمیده و پیش خودش میگه یه خبرایی شده. حاج آقا میگه حالا که غذامونو خوردیم پس شروع کنیم به دعا خوندن. فرمان میگه آره حاج آقا رو آوردیم اینجا برای امر خیر که عقد کنیم. ساره به صالح میگه چه خبره اینجا؟ صالح میگه فرمان عقد چی؟ فرمان میگه به شماها کار نداریم که. من و افسانه میخوایم عقد کنیم. به خاطر اینکه مادر بزرگ فردا نیاد همه چیزو به بابام بگه. گورشاد به مادرش میگه مادر چیکار به کار اینا داری؟ حاج آقا میگه چه عقدی؟ من و آصف خان دعوت کرده بود برای 7 سوده خانم دعا بخونم. مادر بزرگ میگه توف بروت بیاد پسر. حاج آقایی که قراره برای زنت قرآن بخونه رو آوردی عقدت کنه؟ خونه آصف خان اون یکی حاج آقا میگه پس عروس و داماد کجا؟ آصف خان میگه عروسم عمرشو به شما داده. حاج آقا میگه اونم تو همچین روزی؟ خدا به خانواده‌اش صبر بده. آصف خان میگه امروز 7 عروسمه. برای اون اومدی دعا بخونی. حاج آقا میگه ولی منو برای عقد خبر کردن که بیام اینجا. ثریا ایلماز منو دعوت کرده. آصف خان میگه تو کیو میخواستی عقد کنی؟ حاج آقا میگه فرمان و افسانه خانم. اوزان با سرعت داره به سمت خونه میره. ماهر و جانفضا دارن خونه رو میگردن که اوزان میاد داخل خونه. گوشی پیشخدمت رو میبینه که روی زمین افتاده و اسلحه‌اش رو در میاره.
ماهر و جانپزا به یه در قفل شده میرسن. اوزان هم اجلال رو صدا میکنه. دوستان عزیزم اگر از این ویدیو خوشتون اومد لطفاً ویدیو رو لایک و برای دوستانتون هم بفرستین و نظراتتون رو هم کامنت کنین. ممنون که تا آخر ویدیو همراه هم بودین. خدا نگهدارتون.